خب درود دوستان، خیلی خوش اومدید به قسمت چهارم از صوشال. خیلی خوشحال میریم به ادامه کدمون میپردازیم. من دقیق یادم نیست که داشتم چه غلطی میکردم، به چند دقیقه بریک خورد قضیه من و الان توی قسمت چهارم ما باید به یه سری چیزا برسیم که تو قسمت های قبلی بهش نرسیدیم. من اینو بذارم این گوشه، بیام داخل صوشال. قرار بود که ما این زیر یه دونه عکس بندازیم کنار این بابامون اینجا و تو پروفایل هم بشه یه چیزایی رو ویرایش کرد. من کار اولی که میکنم اینه که این ویرایش اینجا رو درست کنم. بریم سراغ پروفایل، پارتیکلز و آپدیت اینفورمیشن. خب این اینپوت نیمه. من این اینپوت نیمو، این نیمه ازش یک دانه تقلید میکنم از این و یه ذره میارمش پایین. اوکی دوکی. خب جای این نیمای این ای بابا، من باید یکی رو نیک نیم بزنم، یکی رو، یعنی اینو باید مثلا نیک نیم بزنم که من کپی بگیرم. این نیم، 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 اینو نشد. نه فلش کن آقا. این نیم، این نیم، این نیم، اون اوتو کامپلیت و این نیم و این نیم رو درست کنم. اینم مثلا بشه یوزر نیم، یوزر نیم، که حالا این یوزر نیم رو من کپی کنم اینجا پیست کنم، این یو رو کوچیک کنم، کپی اینجا و اینجا و اینجا و اینجا و اینجا پیستش کنم. قبوله. نتیجه رو که ما ببینیم دو تا ستون خورده که یکیش یوزر نیم یکیش نیک نیمه. خب حالا در قبال این قضیه این ما رو به یه فرمی میفرسته دیگه، میفرسته به روت یوزر آپدیت. کاری که من بکنم برم توی روتام و توی وب پروفایل ادیت، نه پروفایل ادیت، پروفایل آپدیت میره به یوزر چی بخش، به پروفایل کنترلر متد آپدیت. چرا اینا انرژی ها خوردن من نمیفهمم، ولی ولش کن مهم نیست. اینجا اومده گفته که آقا اگر ایمیل ایز درتی بود بیا ایمیل رو تغییر بده، ایمیل وریفای رو عوض بکن، در غیر این صورت یوزر رو سیف کن. پس ما باید بریم سراغ ولیدیتد، یعنی این اگر باز بکنه داره زور میزنه اون پشت پرده، بریم سراغ ریکوستش ببینیم تو ریکوستش چه غلطا کرده که اصلا جوابم نمیده. من تعدادی از این برگار ببندم اون بالا، انگار خورده مشکلی چیزی، رممون احتمالا پر شده. ما رو البته فرستاده به ناکجا، میبینیم ما رو کجا فرستاده، تو وندور. ما اینجا نباید بریم، باید بریم تو http request profile update request، اینجا که نیمه که ما باید اینو عوض کنیم. یکی من از این پایینی من آلت و شیفت میگیرم به سمت بالا و این نیک نیمه دوستان، این نیک نیمه، من باید اینو چیز کنم، بده بالا. این نیک نیمه، این چیه؟ این یوزر نیمه، البته با یو کوچیک، یونیک باشه، همینم ایگنور کن. ما یه چیز دیگه هم داریم که اونم اینه. اینجا نمیدونم چرا اینو ریکوایر نکرده، من میکنم
البته وقتی استیرینگ ریکوایر کاریش نمیشه کرد. اینم میشه ایمیج که حالا بعدا در موردش صحبت میکنیم. حالا این ایمیج رو من باید توی یوزر کلاس اینجا متاسفانه به این فیلبل ها اضافه کنم که نکردم. خب کنترل وی میزنیم. این ایمیج هم استیرینگ نیست در واقعیت، فایله که اینو من اصلاح میکنم اینجا. این فایله و فعلا بیخیال این خط چیم، چون فعلا هم میخوام اونو پیاده سازی کنم. فعلا میخوام این تیکر رو پیاده سازی کنم ببینم اتفاقا اونجوری که من میخوام رخ میده یا نه. اینو میکنم بیگ ممتی 1، اینو میکنم بیگ ممتی 2. The username must be valid ایمیل. بله ببخشید ما یه اشتباه بدی کردیم. این استیرینگه. اوکی سیف کن. الان اوکی شو. این الان بیگ ممتی 2. اوکی یوزر بیگ ممتی 2 ولی آره نمیتونم اینو خالی کنم فکر کنم. درسته؟ ماست بی الله کاری نداریم. این که عزیز دل ماست. آره نمیذاره. خب حالا باید بریم سراغ اون آقای لوگو. بریم سراغ آقای لوگو. آقای لوگو چی کار میکنه؟ من اینجا سرچ بکنم چی سرچ بکنم؟ دیفالت. البته اینجوری نیست خدایا. دیفالت ادمین پروفایل پیکچر میتونه اینو هندل بکنه. چند باید بگیریم یادم نیست چند در چندن. اینو 68 در 68. بذار ببینم توی تصاویر. یه همچین چیزی. اینو میخوام. یه چند در چنده؟ 750 در 750. خیلی بزرگه. 750 در 750. این چند در چنده؟ این هم باز بزرگه. کاری به ارزش ندارم. طولش هم بزرگه. ببخشید 280 در 283. نه مربعی باید باشه مثل این مثلا. این چند در چنده؟ مربع نیست. این خوبه. این مربعه. خب اینو من اوپن بکنم تو یک چیز دیگه که بشه این رو دانلود کرد. سیو از ایمیج رو دسکتاپ فعلا بکن تا من به تو بگم داستان چیه. ایمیج چینج سایز نه یه چیز دیگه میخوام. رزولوشن. آره رزولوشن آنلاین. رزولوشن داره ادوبی. یه نگاه بندازیم بهش. میخوام این وای فاک ریسایزش بکنم. upload your image. Browse on devices. روی دسکتاپ is in. خب نه اینو میخوام همونجوری به حالت کاستوم باشه. 500 بشه 32 فکر کنم. 32 مینیموم 50. اون وادی 68 در 68 32 میشه 64. 64 در 64
خب و دانلود کن. حالا ساین اپ باید بکنیم. اینیبل آل ساین اپ کن. نمیدونم کسی من نگفته بود ساین اپ کنم. میتونم با گوگلم وارد شم. خب یه سری زور و مور زد و فکر کنم عکس ما رو 128 در 128 اونجا. آقا میشه این ببندیم؟ من دردسر داریم ما با این قضیه کاملا. و 64 در 64 برای ما آوردش. حالا من میخوام اینجا بیام اینو بذارم اینجا 64 در 64. البته کاش همون 512 مصرف میکردم. ولش کن فعلا. اصلا همون 512 مصرف میکنیم. بریم کجا؟ بریم تو پروفایل. خب من این رو از روی دسکتاپم این رو اوپن لوکیشن فایل انجام بده. این رو من از دسکتاپم کات میکنم. بریم داخل پروژکت 1402 برج 3 اسمش هست صوشال. این باید بره توی پابلیک. اینجا بره توی در واقع ایمیج. اینجوری IMG بزنم به نظرم بهتره. خب و بره توی ادمین فعلا همینجوری و اینجا پست بشه و بشه admin.png همینجوری. الان من اینجا دارمش اگر دوستان به من اجازه بدن. آره تو پابلیک، تو ایمیج، تو ادمین دارمش. خب حالا بریم سراغ چی؟ سراغ این که اونو نمایش بدیم. این کجاست؟ این ایمیج پروفایل ما توی نویگیشنه اینجا. خب من کاری که انجام میدم میام این رو باز میکنم، یه IMG اینجا میسازم. سورسش رو من فکر کنم میتونم از asset استفاده بکنم. asset اشاره میکنم به پوشه پابلیک و ایمیج. این رو من فعلا اینجا قرار بدم. یه عکس گنده اینجا برای ما گذاشت. خب من میام اینجا یک سری چیز برای این می نویسم، حد و مرز براش می نویسم. کلاس بهش بدم. کلاس که بهش بدم Wش رو 32 پیکسل بدیم. 32 پیکسل خیلی بزرگه. هیتش هم 32 پیکسل. ببینیم چقدری در چقدر میشه. خب و ضمن اینکه با این توی خط قرار نگرفت، نمیدونم چرا. بذار من به این کلاس بدم بگم که تو فلکس باش اگه نریزه به هم. خب خوبه. وقتی هم که فلکس هستی بیا جاستیفای تو بذار سنتر که اینا یه خطیشن. ببخشید جاستیفای تو نذار سنتر، الاین تو بذار سنتر. آیتم سنتر فکر کنم. خدایا آیتم سنتر توی خط شدن. و بیا به این داداشمون بگو که تو باش راوندد فول گرد کاملا. آها این الان قشنگ شد. ولی این برای همه فقط داره اینو نشون میده. خب من برای این که عکسای بقیه پابلیک باشه باید بیام و تو جلسه بعدی انشاءالله تو جلسه بعدی بیام عکسای همه رو بفرستم تو استوریج و بعد از استوریج سیمبل لینک بزنم به پابلیک و بعد توی و از پابلیک اون موقع بیام و دسترسی بدم به
چیز که کار آسونیه، کار سخت و شدیدی نیست، انجامش بدیم. با ما همراه باشید. لایک و شیر و سیو و کامنت، فالو و جوین فراموشتون نبشه. خیرت یارو پناهتون. آهنالات هم اگه دارید بید بدیم به این زایتی ما دهنشو ببنده پدرم رو در دستو.